کوروش را با نام انشانی خوش است، کوروش هنوز هم زیبارخ است. چون عدالت با منشور او جانی گرفت، نام کوروش تا ابد ماندنی است. عدل او نباشد عدالت در جهان هم منتفی است. امروز روز نام کوروش در جهان یک سمبل است. نام او پاک است و چون پاک است بی دشمن است. کوروش در رحم مادر با ظلم ستیزی کرده بود، به رنگ آب دریا درخت سبز انگور آژدیاک را بدخواب کرده بود. سکندر تخت جمشید را ویران نمود، ولی عاقبت بر مرقد کوروش سجده نمود. گفت نام سایروس را پدر در گوش من فریاد زد، ولی عاقبت ظلم من بر مردمش بیداد کرد. ولی عاقبت ظلم من بر مردمش بیداد کرد. ای بزرگ مرد، عدالت زاده افکار توست. کوروش یعنی تاریخ، یعنی عظمت، یعنی افتخار. پس بیایید بر خود ببالیم، ما پارسیم. ای عقاب، یک بال تو گفتار و بال دگر کردار نیک. در قلب تو حک شده است پندار نیک. آری این است فروهر، یادگار عدل پدر، یادگار عدل پدر. و آنگاه که به بابل در آمدی، آن ملک با روی باز تو را فریاد زد. کجای تاریخ دیده ای ملک بیگانه ای این چنین شاه اجنبی را ستایش می کند؟ کدامین شاه دیده ای مهربانی قانون کند؟ جز تو من شاهی ندیدم، جز تو من شاهی ندیدم. ای پدر، در آن دوران که تو منشور بشر را حکم نهادی، انسان را ارزش آدمیت دادی. تو قول بردهداری را سر بریدی، برابری شاه و گدا را قانون نمودی. تو زنان باردار را حقوق مادری دادی، تو هر کس را با اعتقادش وانهادی. تو جهان را خاک ایران کرده بودی، تو یهود را از بند بابل آزاد کرده بودی. تو یهود را از بند بابل آزاد کرده بودی. ولی این قوم نمک خوردند و نمک دانها شکستند. ولی این قوم نمک خوردند و نمک دانها شکستند. آنان و دوستانشان تاریخ و اعتقاد امروز فرزندان تو را به سخره گرفتند. آن یک دگر که همسان یک پسر تا جدش تاریخ ندارد، ما را وحشی و بی تمدن خوانده است. این خنده دار است. گمانم در ملکشان کتاب تاریخی ندارند، زیرا که حتی نژاد معلومی هم ندارند.
این قوم عجوز و مجوز میخواهند از آن سوی دنیا بر ما فرزندان تو سلطانی کنند. ولی این را بدانند که ایران امروز قدرتمند و استوار است. ولی این را بدانند ایران امروز قدرتمند و استوار است.